سلام سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ ویدیوهای شکست نور رو امیدوارم تو فصل 15 با دقت خیلی زیاد دیده باشید. یکی مربوط به حرکت نور بود در دو محیط شفاف رقیق و غلیظ بود. حالا یه بار رقیق به غلیظ و برعکسش غلیظ به رقیق رو با هم بررسی کردیم، ازش مثال و سوالهای مهم رو حل کردیم. بچه‌ها از کاربردهای این درس یعنی شکست نور امروز میخوایم راجع به مطلب عمق ظاهری و واقعی بگیم که در واقع کاربردی از شکست نور. شاید یه آزمایش خیلی ساده رو بچه‌ها بتونید خودتون تو خونه انجام بدید، به این ترتیب که یه ظرف آب و یه ظرفی که حالا اول خالی باشه، مثلا یه کاسه یه حالت بلور نداشته باشه، کدر باشه. ته کاسه بیایید یه سکه قرار بدید یا یه جسمی قرار بدید، از این کاسه فاصله بگیرید، یعنی مثلا روی ابهم بذارید، فاصلتون رو در حدی نگه دارین که وقتی یه کمی سرتون رو خم میکنین بتونید سکه رو ببینید. همجور که صاف ایستادید سکه قابل مشاهده نباشه. از یه نفر بخواین شما حرکت نکنین، همونطور که شما ایستادین از یه نفر خواهش کنین که توی اون ظرف آب بریزه. این بار میبینین وقتی که ظرف رو از آب پر میکنین دیگه بدون دولا شدن و خم شدن شما به راحتی میتونین سکه رو ببینین، یعنی تصویر سکه اومده بالاتر. ما میخوایم اینو امروز بررسی کنیم. آزمایشش رو توضیح دادیم، میخوایم شکلش رو رسم کنیم، ببینیم اصلا عمق ظاهری چیه، عمق واقعی چیه. اینا در مورد هر مسئله‌ای عمق ظاهری و واقعی ممکنه فرق بکنه. ناظر یه موقع توی محیط غلیظ باشه، یه موقع ناظر توی محیط رقیق باشه. اولی بچه‌ها همون ظرف آبو دارم میگم که یه سکم داخلش انداختیم. میخوایم مسیر نور رو توش بررسی کنیم، ببینیم چرا تصویر نور، در واقع تصویر سکه این دفعه چی شد، بالاتر اومد و ما بدون خم شدن تونستیم سکه رو به راحتی ببینیم. بچه‌ها برای راحتی کار خب من میدونم وقتی که میخوام تصویر یه جسمی رو بکشم یا اصلا یه جسمی رو ببینم، از اون جسم باید نور وارد چشم من بشه. حالا پرتوهایی که از هر جا تابیده شده به این سکه رو کاری نداریم. اون پرتوهایی که از سکه میخواد وارد چشم ما بشه بی نهایت پرتوه که از اون بی نهایت پرتو ما دو تاشو همیشه برای رسم تصویر نیاز داریم. و برای راحتی کار، چون این شکل شاید یه کمی برای بچه‌ها سخت باشه، ما یکیشو عمود میتابونیم. اگر حواستون بوده باشه ویدیویی که راجع به شکست نور صحبت کردیم میگفتش که نور که به طور مایل به مرز جدایی دو محیط شفاف بتابه دچار شکست میشه. اگر عمود بتابه نور دچار شکست نمیشه، یعنی وقتی پرتو نور به طور عمود به مرز جدایی تابید در همون راستا بدون انحراف هم چی میشه؟ خارج میشه. این اولین پرتومون. پس برای سادگی اولی رو این شکل میتابونیم. دومی رو بچه دیگه من مایل میتابونم که دلیل تغییر تصویر سکه رو متوجه بشید. بچه پرتو مایل رسید به مرز جدایی دو محیط آب و هوا. سکه داخل ظرف آب قرار گرفته، میخواد از آب خارج بشه به هوا بتابه. چون داره از یک محیط شفاف مثل آب خارج میشه و وارد یک محیط شفاف دیگه‌ای مثل هوا میشه، یعنی بچه‌ها همیشه اینجا برای خودتون اینا رو بنویسین، یعنی داره از محیط غلیظ وارد محیط چی میشه؟ رقیق میشه. راجع به این غلیظ و رقیق بودن هم بچه‌ها یه مطلب خیلی مهم رو بگم که این نسبیه. یعنی شما مثلا میگین آب نسبت به هوا غلیظه ولی نسبت به یه ماده دیگه میتونه رقیق باشه مثل الماس. پس این نسبیه، یه کمیتی که باید در مقایسه با اجسام دیگه بگید حالا این رقیق میشه یا غلیظ. وقتی پرتو تابش رسید به مرز جدایی، من میگم چون نور داره از محیط غلیظ آب وارد محیط رقیق هوا میشه،
همیشه غلیظ به رقیق از خط عمود چی میشد؟ دور میشد. یعنی پرتو شکسته میشه. حالا اگر لبه های ظرف رو یه ذره کوتاه‌تر در نظر بگیریم شاید بهتر باشه برای شما تشخیص این. میگیم این قرار بوده در این راستا خارج بشه، ولی چون محیطش عوض شده کمی شکسته میشه، دور میشه. این امتداده که بچه‌ها وارد چشم شما میشه و تصویر سکه این بالا تشکیل میشه. یکیش از امتداد این پرتو بازتاب نارنجی رنگ، یکی هم پرتو قرمزی که داریم میبینیم. اینا کجا همو قطع کردن؟ کمی بالاتر، یعنی تصویر سکه که در عمق یا کف ظرف بود حالا اومده یه مقداری بالاتر. این چیزیه که ظاهری واقعی نیست. پس بچه‌ها عمقش هم یا فاصلش تا مرز جدایی رو میگیم عمق ظاهری و واقعیت هم این که سکه کجا بوده از مرز جدایی تا کف ظرفمون میشه عمق واقعی، یعنی چیزی که واقعیت داره. واقعا سکه ته ظرفه. پس چی فهمیدیم؟ میگیم البته حواستون باشه بچه‌ها این پرتوهای بازتاب وارد چشم شما میشه به این دلیله که شما سکه رو بالاتر میبینید و نیازی نیست دیگه دولا بشی تو مرحله بعد برای دیدن سکه. وقتی آب داخل ظرف ریخته شد شما بدون اینکه خم بشی خیلی راحت میتونی سکه رو ببینی، چون تصویر سکه اومده بالاتر. یعنی عمق ظاهری ما از عمق واقعیمون کوچیک‌تر شده. اینکه عمق ظاهری کوچیک‌تر میشه یا بزرگتر بچه‌ها بستگی به نوع مسئله داره و اینکه ناظر تو محیط شفاف رقیقه یا غلیظ. اینو میخوایم توی این در واقع 2 تا مثال ماهی و گربه رو بگیم. یه موقع فرض کنیم ماهی که داخل آب ناظره داره گربه رو میبینه و یه موقع برعکس گربه که داخل هواست داره به ماهی که درون آب نگاه میکنه. حالا اینا رو میخوایم با هم مقایسه کنیم ببینیم چه تفاوتی داره. ناظر تو هوا یعنی محیط رقیق تر باشه یا ناظر یعنی بیننده، کسی که داره نگاه میکنه تو محیط غلیظ مثل آب باشه یعنی ماهی. خب اولی بچه‌ها فرض کنین ناظر، ببینیم براتون نوشتم ناظر گربه است، مرز جدایی رو کشیدم، گربه توی هواست، ماهی هم توی آب. دوباره چون بچه‌ها گربه داره نگاه میکنه ماهی رو داره میبینه، حتما باید از ماهی به چشم گربه پرتو نور وارد بشه. حالا فرض کنین من از این پرتو یه دونش رو بیشتر نمیکشم بچه‌ها برای آسونیه کارتون، چون تصویر نمیخوایم، فقط میخوایم ببینیم چرا بالاتر میره چرا پایینتر. این پرتو رو که کشیدید دوباره خط عمودتون رو رسم کنین. این پرتو تابشه و قرار بوده نور از آب وارد هوا میشه، یعنی از محیط غلیظ میره به محیط رقیق و چون که گربه ناظره پس نور باید وارد چشم گربه بشه و نور از محیط غلیظ به رقیق بچه‌ها کمی از خط عمود چی میشه؟ دورتر میشه و بعد وارد چشم گربه میشه. حالا گربه که پرتوی نوری که وارد چشمش شده اگر امتداد بدم بچه‌ها از محل واقعی که ماهی وجود داره چیه؟ بالاتره. پس ماهی رو در واقع نزدیکتر به خودش میبینه. این میشه عمق ظاهریتون و این میشه چی بچه‌ها؟ عمق واقعی. به این ترتیبه که ناظر که در محیط رقیق وجود داره عمق ظاهری بچه‌ها از عمق واقعی کوچیک‌تر میشه با توجه به این شکل. حالا برعکسش هم میتونه باشه، یعنی این دفعه ماهی داره گربه رو نگاه میکنه. ماهی درون آب یعنی محیط غلیظ، گربه توی محیط هوا یعنی رقیقه. این دفعه نور بچه‌ها باید از گربه وارد چشم ماهی بشه. فرض کنید یه پرتو رو من به این حالت میتابونم، میگم چون که نور داره از
هوا وارد آب میشه، یعنی از رقیق میره به غلیظ، این دفعه بچه‌ها پرتو شکسته میشه، در همون راستا نمیاد، کمی به خط عمود چی میشه بچه‌ها؟ نزدیکتر میشه و ماهی به این ترتیب بچه‌ها نور وارد چشمش که میشه، اگر شما این پرتو رو ادامه بدید، ماهی تصور میکنه که گربه این بالاست، یعنی محل ظاهری گربه رو از محل واقعیش چی میبینه؟ بالاتر میبینه. چه تفاوت مهمی بین این دوتا شکل بالا و پایینه بچه ها؟ اینجا عمق ظاهری شما بزرگتر از عمق چیه؟ واقعیه. پس به این ترتیب اگر ناظر در محیط غلیظ باشه، عمق ظاهری از عمق واقعی بزرگتره. برعکس وقتی ناظر در محیط رقیق هوا بود، عمق ظاهری نسبت به عمق واقعی کوچیکتر بود. این بچه‌ها تفاوت در واقع عمق ظاهری و واقعیه نسبت به اینکه ناظر شما یا بیننده شما تو چه محیطی وجود داره. الان چیزی هم که در مورد سکه گفتیم، ناظر از بیرون داره نگاه میکنه، یعنی از هوا داره نگاه میکنه به سکه، پس سکه بالاتر میره تصویرش، یعنی عمق ظاهری کوچیکتر میشه. درست مثل همین حالتی که گربه داشت ماهی رو میدید، عمق ظاهری از عمق واقعی چی شد؟ کوچیکتر شد. بچه‌ها این عمق ظاهری و واقعی قدیما توی کتابا فرمول داشت و با فرمول قابل حل بود. گفتن عمق ظاهری به عمق واقعی مساوی ضریب شکست محیط ناظر به ضریب شکست در واقع محیطی که جسم درش هست. حالا من اینو براتون می‌نویسم. پس میگیم عمق ظاهری به عمق واقعی مساوی ضریب شکست محیطی که درش ناظر وجود داره به ضریب شکست جسم. اینم بچه‌ها برای اینکه مثلا بتونین بر اساس مسئله ها و از اعدادی که به شما میدن بتونین استفاده کنین، مسئله حل کنین. ولی این بیشتر بچه‌ها مربوط به کتابای قدیمی تره. الان بیشتر روی شکل اینا مانور داده میشه. اگه شکل خوب بلد باشی دیگه بقیهش قابل حل واسهتون. امیدوارم که از این ویدیو هم خوب استفاده کرده باشین، به کارتون بیاد، به دردتون بخوره. اگه دوست داشتید ما رو میتونین لایک و کامنت و سابسکرایب کنین، ممنون میشیم و به دوستاتون ما رو معرفی کنید. متشکرم. خدا نگهدار.